وقتی که بارون میزنه، وقتی که اشک آدما معنی فریاد منه. ترانه هامو گوش بده وقتی دلت پر از غمه، وقتی تو سفرت شب و روز یه چیزی مثل نون کمه. با من بخون از مادری که توی درداش سوخته بود، از اون جوونی که واسه نون شبش کلیه‌شو فروخته بود. از پدری بخون که صد هیچ باخته بود به سرنوشت، از بچه‌ای که گشنه بود ولی مشق ما با نون داد مینوشت. زندگی نفس کش میخواد، هر مشکلی طرفت میاد، تو رو میکشونه به سمت خودش، پاره نمیشی فقط کش میاد. سر شدی جسم بی خودی که دیگه الکی حس نمیخوری، مثل شلاقی که تو 10 تا بخوری دیگه بقیه‌شو حس نمیکنی. هر کی پرسی سلام چطوری، جواب یک کلام دکوری. شکر یعنی داغونی، ممکنه از زندگی هر آن ببری. داری فرار میکنی از اونا که تو رو زیر میز دور زدن، با یه لبخند زلق گفتی که اینم از این نیز بگذره. پدرت قطعا مرده، واسه زخمات مرهم درده، واسه این که جلو سر بلند بشه جلو ارباب سر خم کرده. مادرت که ماورای با مرام که تنها رفیق ماجراست و استرس آیندت، تو یه روزی دور از جون از پادرا. مشکل تو پوله که چشمات به جای اشک باخون ترن، هرچند پولدارایی رو میشناسم که از من و تو داغون ترن. همه درگیریم، همه از حقیقت ها در میریم، از قصه هامون فقط جوک ساختیم، مست کردیم خندیدیم. خب دنیا خوبه هم خشن، درد هر کی قد جنبش. فقط امیدوارم که تک به تک اینا رو هم جمع نشه، چون که وقتی نقطه ای رسید که سرسخت و عقده ای بشی، خشم توی شریانته، اون زمان وقت فریادته. انقدر فریاد میزنم تا گوش دنیا کر بشه، انقدر میگم که شاید چشم خدا هم تر بشه، انقدر میگم که صدام برسه به کل زمین. دعا کنیم بارون بیا، دعا کنیم آمین. صابخونه که برگشت کیف در ورد گفت ما رو خسته کردیم، بزنین به چارت نذارین برگردم من با حکم جلب قطعی. گفتیم حاجی مکه رفتی، مرگ هر کی که دوست داری شب عیدی نذار حیرونو در به درشین. ولی گفت دست من نیست، مادر زار میزد، اساس خونه رو بار میزد. صابخونه ای که با حکم تخلیه هی خودش رو باد میزد. پدر خسته بود از این شانس، سرشکسته و پریشان، هر از گاهی بهم چشمک میزد که بهم بگه نترس من اینجام. درس و مشقی، جمع و تفریق، ضرب و تقسیم، زنگ تفریح، بنبستی مغز تعطیل، تو فکر ترک تحصیل. آدم همین وقتاست که میتونه همه رو بشناسه، بشمارسه. رفتون که همش میگفتی جاش روی تخم چشماته. رفاقت ها بوی خیانت میدن، نه نگو توی قیافت دیدم یکی راست حسینی بهم بگه که معنی رفیق و کیا فهمیدن. ای کاش که بتونم دلیل